بهترین ملک بهترین وطن بهشت همه روی زمین تاجیکستان بهترین منظره را دارد. محترم استاد جزای دست سخن ده کلمه بس وقتی نمی‌آید گل به رخ یار خوش نباشد، بی باده بهار خوش نباشد. ای صبا نکهت از خاک در یار بیار، ببر اندوه دل و مژده دلدار بیار. نقطه روح فضا از دهن دوست بگو، نامه خوش خبر از عالم اسرار بیار. شکرانه خداوند، شکرانه خلق، جمعیت، آسودگی، تنجی، امانی مملکت. شکر امروز محترم استاد چی گفتنیم که تشکر زیاد برای این خیلی منظره، دعوت ها، مهمانداری عالی جناب، وطن آباد کردگین. بهترین وطن در جای وطن ده بهترینش ده شما ایسی مسئله صورت کردگین ها. بله زیست کردگین. سلامت بود. ای به کمال عاشقی حرف خوشی زمانه گوی، مهر دل نفاست از شیر به شادیانه گوی. طرز سلام تو خوش است، سفت کلام تو خوش است، گر تو روی به محفل از دل خود ترانه گوی. ساز تو عاشقانه است، راز تو عارفانه است، ای که تو جاودانه حکمت جاودانه گوی. حمد و ثنای حق بگو، راهی رضای حق بگو، قدرت کردگار را بی سبب و بهانه گوی. ای به کمال عاشقی حرف خوشی زمانه گوی، همچو حبیبی ما بیا شیر به شادیانه گوی. گفتم به خدا از سری پیمان گذر کن، دیوانه نیم بر دل دیوانه نظر کن. گفتم به خدا